چالش اصلیتون تو این برنامه چی بود؟ تو این مسابقه چی بود؟ من اومدم که خودم رو محک بزنم و اینکه توی یه همچین شرایطی آیا میتونم کنترل روانم رو داشته باشم یا نه از هم پاشیده میشم. ولی اونجایی که استاپ الکی خوردم یه ذره به هم ریخت. تکرار پذیر نیست، هی داره هی باید خلق کنی. دو تا 4 تا نیست. مکانیکی نیست. امروز مال کی میشه؟ نزدک من دنبال بایم. رو نزدک دنبال بایی؟ چه جالب، کاملا داریم متفاوت فکر میکنیم. حریف سنگین های سعدی آدمو به استرس وامی داره. خوش به حالت. از چه لحاظ قبطه سنگینه؟ میخورم بهت واقعا. ها؟ میگم قبطه میخورم نه بهت. میگم از چه لحاظ سنگینه؟ از بعد روانی. دیوانه است این مارکت، دیوانه است آقای میلاد خان. روز ترسناکیه، انگار NFPDه و طلا در مقابل چشمانت. من امکان داره شهودی ترید کنم. شوری بزنی، یه هفتی رو ورداری، چشا رو ببندی و دوچار سوء تفاهم نشه. شهودی یعنی چی؟ بیکار شدم همینجوری یعنی بزنم؟ تاپ. سلام. بالاخره رسیدیم به فینال دوئل. خودم هیجان دارم ببینم امروز کی با $1000 اینجا میره خونه. کوتاهش کنم، امروز توی اون تایممون ساعت 6 و ساعت 5 یه ساعت قبلش خبری نداریم. یه نرخ بهره آمریکا رو داریم که تقریبا ساعت 9 شب به وقت ایران اعلام میشه که زیاد کاری به ما نداره. حالا بچه‌ها عکسش هم بذارن. با توجه به اعداد و اینها من فکر میکنم میاد پایین، ولی حالا فعلا پیش بینیش که بدون تغییره. بریم ببینیم فینال چجوری میشه، با بچه‌ها یه گپی بزنیم. خب قبل مسابقه بریم یه صحبتی با بچه‌ها داشته باشیم، بعدم نمودار رو باید برامون بکشن. اول بگین که برنامه‌ای دارید $1000 رو ببرید، میخواید چیکار کنید؟ من که هزینه کارم میکنم همشون. شما چی؟ منم همینطور. از این کارا با هم نکردین تقسیم کنید و اینا؟ چون اینجوری ریسک ریواردتون میاد پایین ولی وین ریتتون میشه 100. جفتتون یقینا با پول اینجا میرید بیرون. نه اصلا به این فکر صحبت نکردی؟ ایده خوبیه ولی صحبت نکردیم دیگه ریسک ریواردش کم میشه، وین ریتش زیاد میشه. ولی تضمینی. من که کلا اهل زدوبند نیستم. نه زدوبند نیست، توافقه. زدوبند رو باید با من انجام بدی، این اسمش توافقه. جذابیت مسابقه کمتر میشه. نه خب بالاخره اینم استراتژیه دیگه. میگم ریسک ریوارد میاریم پایین، وین ریت میاد بالا. خب با مصاحبه اول گرفتیم، باهاتون آشنا شدن، یکم دقیق تر میخوایم بریم جلو. استراتژی خودتون رو تو 3 کلمه توصیف کنید چیه؟ لوکیشن، ساختار، تریگر. شما چی؟ سریع، بیکله، خشن و پر استرس. بچه یه بار تو این مسابقه شما شرکت کردید، تجربه اونجا داشتید که الان امروز بخواید تغییری تو کارتون ایجاد کرده باشید یا کار اضافه‌ای بکنید یا کم بکنید؟ تجربه مسابقه قبلی الان فرقی کرده تو کار امروزتون؟ من اگه برمیگشتم تمرین ذهنی بیشتری انجام میدادم برای مسابقه اول. یعنی الان با تمرین ذهنی بیشتری اومدی؟ آره. بهش میگن علم سایکو سایبرنتیک، یه همچین چیزی هست. بیشتر تمرین کردم. شما چی؟ من که والا نه، همون کارهای جلسه قبل رو میخوام بکنم. فقط یه تغییر کوچیکی به خاطر خبر امروز دادم. خبر ما تو خود اون لحظه‌ای که کار آره ولی خب بالاخره چون FOMC تو روزم تاثیر میذاره، خیلی فاصله داره. آره. و همین، نه کار جدیدی نمیخوام بکنم. برمیگشتید به روز اول مسابقه چیکار می‌کردید؟ چه کار اضافه یا کم؟ سعی می‌کردم که بیشتر روی خودم تمرکز کنم. من تو مسابقه اول بیشتر سعی کردم که تعادل حریف رو به هم بزنم. یعنی خیلی بیشتر مکالمه می‌کردم. به خاطر همین یه سری از تریدار رو جا موندم. خب این ساختار دوئل آخه همین بود دیگه. شما چی؟ من راستش نه، هیچ کاری نمی کردم. شاید میتونم بگم که فشار بیشتری روی حریفم میذاشتم، برعکس من اصلا فشار نذاشتم و ایشون با فشارش واقعا تاثیر گذاشت رو من. چالش اصلیتون تو این برنامه چی بود؟ تو این مسابقه چی بود؟ من اومدم که خودم رو محک بزنم و اینکه توی یه همچین شرایطی آیا میتونم کنترل روانم رو داشته باشم یا نه از هم پاشیده میشم. خب چالش چی بود؟ با چی به مشکل خوردی؟ با محیط. منظورت رقیب. آها. اینکه مثلا خب من میدونم که
ما تنهایی هم که داریم ترید میکنیم با تریدرهای دیگه در رقابتیم، اما اینکه ببینیش از نزدیک حداقل یکی دو نفر رو، این شرایط رو متفاوت میکنه. شما چطور؟ من تنها چالشی که داشتم با ربات بود، چون تریدم به صورت یعنی مارکت اکزیکیوت میکنم، بعد پندینگ مود ربات یه خورده باعث شد که ریسک بریواردم به هم بخوره، بعد داشت واقعا منتالم هم به هم میخورد، ولی سعی کردم یعنی جلوشو گرفتم و آسیب نزد، ولی خب ریواردم یکم کم کرد، ولی خب اوکی شد آخرش. بچه تو حالا جریان قسمت قبل جایی بود که شما ناامید شید، امیدوار شید؟ یعنی چالش روانشناسی اتفاق افتاد اینجا براتون؟ برای من آره، موقعی که ترید سوده رو از دست دادم واقعیت یکم ناامید شدم. بعد چجوری ریکاوری کردی یا اصلا ریکاوری نکردی؟ نه نتونستم، چون انقدر فرصت کم بود، فرصت نه ریکاوری منظورم از نداشتم. نظر روانیه. همون از نظر روانی همونجوری ادامه دادم. یعنی جاموندی باعث شد به هم بریزید. آره. شما چی؟ من ناامید نشدم، نه، با اینکه 2 تا استاپ پشت سر هم خوردم ناامید نشدم، ولی استاپ دومی چون به خاطر اینکه تو استراتژیم نبود و در واقع تحت تاثیر حالا حریف هم قرار گرفتم، اونجا یه ذره اذیت شدم، ولی خب من تو پوزیشن بودم دیگه و فشار رو داشتم کاملا هندل می‌کردم، ولی اونجایی که استاپ الکی خوردم یه ذره به هم ریختم. گفتم چرا تو باید این استاپو بخوری، اصلا این سودم بده، نه اگه این مثلا به خاطر این استاپ اضافه تو مثلا فیل بشی، این دیگه اشتباه خودته و زحمتای خودتو به هم ریخت. سوالی بوده که دوست داشتید بپرسم نپرسیدم، حالا چه الان چه قسمت قبلیمون؟ اینکه توصیفمون از ترید چیه؟ همیشه دوست داشتم یه نفر ازم بپرسه خب بگو. و یعنی روی چی؟ جوابم یعنی بیشتر برای مردمه. اینکه ترید به نظر من یه کار تخصصیه، اصلا مهارت نیست، با 1-2 سال کار کردن نمیشه یادش گرفت. به نظر من باید زندگیش کرد، درکش کرد و کم کم یه انسان تبدیل میشه به تریدر. این که گفتی اصلا مهارت نیست یعنی چی؟ به نظرم بیشتر هنره، مهم. یه کار فنی نیستش، مثل نمیدونم مثل کابینت سازی، تراشکاری، بری 1 سال 2 سال کار کنی، یادش بگیری، بری خودت این کارو کنی. تکرار پذیر نیست، هی داره هی باید خلق کنی، 2 تا 4 تا نیست، مکانیکی نیست. در اصل اون کاتالیکیه که شما دقیقاً. میگید. به خاطر همین زمان بره. آره جالب بود، به ذهنم هم نرسیده بود این سوالا کسی بپرسم. شما چه سوالی بوده که دوست داشتید بپرسم نپرسیدم؟ من خیلی دوست داشتم در مورد اینکه اصلا چی شد که شروع کردی، نقطه شروع. معمولا تریدرها خب وقتی که به نتایج میرسن خب همه اون لحظه رو نشون میدن که خیلی جذاب و خیلی ایدئال و خیلی تر و تمیز و شیکه، ولی لحظه شروع به نظرم اکثر تریدرها اصلا نه شیکه، نه جذابه، نه این که واضحه. جالبه. بعد سوال اولم تو مصاحبه اون خود قسمت قبلی همین بود، از کجا شروع کردید؟ حالا ولی خب اونجا حتما ایگنور شده. آره. بگید. الان بگید. من حالا چون زمان محدوده خب خیلی نمیتونم شروع کنم، ولی روزی که شروع کردم فکر میکنم بدترین از نظر منتالی و از نظر ذهنی بدترین حالت توی این طول عمرم رو داشتم و توی شرایط خیلی فاجعه‌ای شروع کردم و فقط سعی کردم ادامه بدم، ضرر کردم، ادامه دادم و ناامید نشدم و خودم رو توی این کریر تریده دیدم و هی ادامه دادم. این دست بر نداشتنه، این ادامه دادنه، این حفظ دیسیپلین و نتیجه ندیدنه، چون ترید اینجوریه که شما اگه 100% بشید میشید ایدئال تریده، 99% هم باشید هیچی نیستید صادقانه. و اینجوری نیست که مثلا ما میریم رستوران بزنیم، اگر رستوران عالی نباشی ورشکست نمیشی، بازی درآمدی داری، حالا دقیقا. زیاد نیست، نمیتونی توسعه بدی، شعبه نمیزنی. آره دقیقاً. ولی شما تو ترید واقعا باید 100% باشید. برای اینکه 100% بخواین بشین و بقیه ببیننتون باید ادامه بدین، انقدر ادامه بدین و این باور داشته باشین که شما به اون لولی که میخواین میرسین.
و این خیلی رکن مهمیه به نظرم. شاید کم در موردش صحبت شده، شاید اصلا در موردش صحبت نشده. اینکه شما اگه 20% هستین قابل من ارزشه. یه بار در مورد این یه فایل صوتی در مورد شاید دارم. آره. اگه 40% هستین قابل ارزشه، 60% همه این لول‌ها قابل ارزشه، زحمت شما قابل ارزشه. ولی نمیتونید اونجا وایسید. شما باید به 100% برسید تا هم نتیجه رو خودتون ببینید و لمسش کنید و هم اطرافیان و دوستان. سردتون که نیست. نه امروز بهتره خدا. امروز بهتر. من دیگه یه از اینا گرفتم، یه عزیزی دلش به من سوخت برای سرمایه اینجا، تبلیغ زیپونشه، گفتیم با این یخ نزنیم. بخاری. آره بعد جالبه با بنزین کار میکنه، آتیش نگیرم صلوات. آره خب بریم این نموداره رو لطف کنید بکشید، بعد بریم ببینیم کی با $1000 میره. ممنون. خب شما هم لطف کنید. بله متشکرم. خب بینندگان عزیز، من خیلی خلاصه و کوتاه بگم. خیلی ها میخواستن تو مسابقه ما شرکت بکنن، یا امکان حضور نداشتن، یا با توجه به اون شرایطی که ما داشتیم مثلا ریپورت 6 ماهه میخواستیم نداشتن، یا با قوانین ما مشکل داشتن که چرا نمیدونم این نماده و اینها، و خلاصه امکانش نبود. مضاف بر این که ما به صورت خب حضوری ظرفیتمون محدوده دیگه. الان WM یک مسابقه بزرگ داره میذاره که اتوماتیک روی همه حساب‌ها داره اعمال میشه. قانون خاصی هم نداره، فقط شما درصد سودتون نسبت به پولی که دارید، یعنی درصدی که روی حسابتون سود میکنید، میشه معیار این مسابقهشون. توی لول وفاداری که دارید رقابت میکنید با بقیه کسایی که تو اون لولن، که این خوبه چون احتمال برد رو اینجوری بیشتر میکنه. من حساب میکردم هر ماه حدود 12 تا بیش از 12 تا برنده هستش. هر ماه این اتفاق میفته و مسابقه برندش اعلام میشه. 7 ماه یعنی 7 دوره قراره که برگزار بشه به صورت متوالی. حتما اقدام بکنید، به نظرم هم حالا هم از نظر جوایزش، چون حتی تا $2000 هم جایزش هست مهمه، همین که خب رزومه خوبی هم یقینا خواهد بود. حتما استفاده بکنید. اطلاعات بیشتر هم میتونید از پشتیبانی بروکر بگیرید و همین. ممنون. بفرمایید خدمت شما. مرسی، تشکر. خب بریم ببینیم چی میشه. بریم. هیجان ندارید؟ چرا من که دارم. یعنی بازم با این تز اومدید که ما برای پول نیومدیم. چی بگم؟ نه من اوکی ام، کاملا اوکی ام. واقعا هیچ فرقی امروز واسم با دیروز نداره، ولی خب شاید یه خورده کلیشه باحاله دیگه. آره باحالیش که باحاله. 100% باحاله. منظورم این که از نظر فنی حس می‌کنم کارهای همون دیروز رو میخوام بکنم دیگه. بریم ببینیم چی میشه. خب بریم سراغ مسابقه‌مون. قبلش بگم یه اتفاقی افتاد، اینو زود بگم و بعد بریم سراغ تحلیل بچه‌ها. یه ذره سیستم آقای شاه محمدی دچار مشکل شده. من گفتم من در مورد روش و اینها نقدی نکردم تو این برنامه، چون موضوعش این نبود. البته روششون دوتایی تقریبا یکیه، ولی حالا ایشون دانشجوی من قبلا بودن، ولی حالا تقریبا به یک شکل دارن معامله میکنن. سیستمشون دچار مشکل شده. من حالا یه چیزی که همیشه گفتم و بگم، به شخص معتقدم این که من معاملم، کارم چیزی لنگ یک نرم افزار باشه، لنگ یک اندیکاتور باشه، لنگ دیتای خاصی باشه، این نه عقلانیه، نه درسته، نه قابل اعتماده. اینو همیشه گفتم و شدیداً بهش معتقدم. و همین. حالا امیدواریم ببینیم چه جوری پیش میره. الان که فکر کنم درست شد. درسته؟ بله. آقای زلنواری عزیز، مدیر فنی مجموعه هم مرسی، لطف کردید، کمک کردید. خب بریم ببینیم چه جوری میشه.
شما یه تحلیلی به ما رو نزدک بدید. فکر میکنی سشن چگونه پیش بره؟ روی نزدک والا برداشتم اینه که به واسطه خبری که امروز هست و اتفاقاتی که از اول هفته افتاده، امروز یه خورده رنج و تقریبا نزولی باشه. فکر میکنم این هفته نمودار متاتریدرش رو بیار. به اصلاح نیاز داره احتمالاً و برایندم یک رنج نزولی هستش. پس شما فکر میکنی رنج و نزول. بله. خب شما یه تحلیلی از داو جونز به ما بدید. داو جونز با توجه به قرارگیریش توی تایم فریم بالاتر، من انتظار دارم که توی تایم پایین کاملا رنج بشه. بسیار. این چیه؟ این برای اینکه تایم زیر 1 دقیقه رو داشته باشم بتونم ترید کنم از خب بعد یه توی پنجره دیگه معامله می‌کنی. آره. اوکی. خب پس شما معتقد داو جونز چی میشه؟ رنج، روز رنجی داشته باشه. شما میگی رنج نزولی؟ رنج درجه‌ای. رنج درجه‌ای. بسیار. خب حالا تا شروعشه خوبی الان خوبی؟ استرس که نگرفتی حالا سیستم اینجوری شد؟ نه. من قبل برنامه گفتم ایشون ببره ما راحت تریم. اسمش راحت تره رونچه که بنویسیم. حالا شوخیه ها. نخواهش. چون وگرنه رسم قدیمی برنامه‌مون اینه هر کی از راه دورتری میاد و دوست نداره بیاد اینجا میبره. مثل آقای شیخی ها. بله. شما سختت بود. تشکر. قسمت باشه این. میتونید هم با هم توافق کنید بگید نصفش میکنیم. جعبه شماره 1 میدم. نه خب این نصف کردنه چون یک مفهومی تو کار ما داره دیگه. ریسک بریواردتون رو دارین کم میکنین، وین ریتتون رو زیاد میکنین، در صورت میبرید. بد نیست اینم نه خیلی. اگر سیستم کسی اشکالی هم پیدا میکرد من مسابقه رو متوقف نمیکردم، چون در واقعیت هم بازار منتظر ما نمیمونه و اینها رو بدونید. و ما به این بهونه چیزی بگم، ما به کامپیوتر عجیب غریبی نیاز نداریم. اگه دنبال چیزهای عجیب غریب نرید که فایده هم نداره، ما نیازی به این نداریم. اما یک لپتاپی میخوایم نه خیلی با سخت افزار عجیب غریب، ولی مهمه که به روز باشه، ترجیحاً ویندوز اورجینال باشه. اینا رو حالا بچه‌ها مشکل ندارن، به این بهونه دارم میگم، چون بالاخره این لپتاپ ابزار کار ماست و باید مواظبش باشیم. خب بچه‌ها دروغ یادتون نره، دلیل یادتون نره. بله. بازار شروع شد. اولش اذیتتون نکنم، یه ذره تنهاتون بذارم ریلکس بشید. من که تا 5 دقیقه اول حالا کاری نمی‌کنم. الان خوبی؟ الان اوکی‌ام. این که میپرسم خوبی چون احساس میکنم بنده خدا کم استرس گرفت. اوکی. سر این فینالا انقدر هیجان داریم، پشت صحنه از استودیوهای دیگه میان اینجا. این امروز مال کی میشه؟ ببینیم کجا باید بنویسیم، اسم کیو باید روش بنویسیم. بچه‌ها یکم با هم صحبت بکنید. هیچ صحبتی با هم نداری؟ روی داو جونزی شما فقط؟ من آره. چطور می‌بینی شنون؟ عجیبه. نمیدونم. هیچ ایده‌ای ندارم حقیقتا. عجیب. سکوت میشه جای خانم علیزاده خالی میشه. واقعا آره خانم علیزاده بودن. ولی یه جوری داره حرکت میکنه شاید ترند شه. ترند بگیر بودی درسته؟ من ترند بگیر بودم ولی خب اگه ترند بشه که به نفعته دیگه. ای بابا انشالله که ببینیم چطور میشه. اگه بیاد بالا من سل رو میزنم. چی بیاد بالا؟ چه دلیلش هم باید توضیح داو بدید. جونز چرا؟ بیاد بالا میخوره برخورد به لول آخر ویوپه
و حالا کلوز کندلش خیلی مهمه، ببینیم میاد. شما میشنوین توضیحاتشونو؟ بله بله، من درگیر من نزدک رو سل میبینم. به چرا؟ نظرم فشار ویوپ رو داره کاملا بهش احترام میذاره دیگه، کاملا تحت فشار ویوپه و ویوپ کاملا داره بهش هول میده، هی شادو میکشه سمتش میریزه، شادو میکشه میریزه. بچه‌ها پندینگ هم میذارین دلیلش رو باید توضیح بدید. ملاک فعال شدن اوردر نیست. ببینیم چی پیش میاد. نزدک من دنبال بایم. رو نزدک دنبال بایی؟ چه جالب، کاملا داریم متفاوت فکر میکنیم. کاملا ببینیم کدوم پیش میاد. ببینیم. چرا تو نزدک دنبال با این؟ به خاطر اینکه از مرکز ثقلش به اندازه کافی دور شده، به نظرم میتونه یه اصلاح به سمت بالا بده. چه خبر میلاد؟ من تعریف کن، سیستم اوکی شد یا نه؟ سیستم آره هنگ نیست دیگه. خدا رو شکر، یعنی که سیستم هنگ نکنه عالیه. نزدک خیلی بد حرکت میکنه. نزدک روز نزدک نیست، ولی روز نزدک نیست. داو جونز مووش کاملا سنگین تره. ATRش هم بهتره یا نه؟ داو جونز به ATR اهمیت میدی اصلا؟ آره. شد خبر اومد؟ نه خبری چه کندلی زد. گارد نزدک نزولیه. من احتمال داره یه بای بزنم روی داو جونز. روی داو جونز استرس داری؟ نه استرس اصلا ندارم. چه جالب، چقدر خوب. من برخلاف جلسه پیش کاملا استرس دارم، نمیدونم چرا. جلسه پیش خیلی ریلکس تر بودم. آب خوبه. چی؟ حریف سنگین های سعدی آدمو به استرس وامی داره. چیه سنگین؟ حریف یه FPG داد، من اوردرمو کاشتم. خب دلیل؟ یه تریگر دیدم توی لوکیشن درست، ببینیم فعال میشه یا نه. فعلا فعال نشد. خب جهتش، نمادش، دلیلش؟ بای روی داو جونز. موافقی امیر حسین؟ بای روی داو جونز میتونه، به نظرم بد نیست. ها؟ میگم بد نیست، به نظرم میتونه باشه، چرا که نه. خبرم چک میکنی؟ نه خبری نیست که نه توش. کلا لحظه میگم، کاری به امروز ندارم. میگم میگم کلا خبرم، اهل خبرم هستی یا نه؟ نه زیاد خبرباز نیستی نه؟ نه. خب اوردرم کنسل شد. چرا؟ آها اومد چیزشو زد، اومد پایین، پاکش کردم. نزدک رو نمیخوای نگاه بندازی؟ یا نه فعلا تک نمودی؟ جان نزدک رو نگاه نمیندازی؟ چرا نزدکم دارم نگاه میکنم راستش. یه لحظه من دارم یه پندینگ میذارم روی داو جونز. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD ها کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم از این بهتر؟ بای یا سل؟ نه روی بای. اوه چه مووای دیوونه ای داره میدن.
داو جونز خیلی تمیزتره، قبول داری؟ نسبت به نزدک آره ساختار بهتری داره. ببینیم باید ببینیم تریگر میده یا نه. فضا سنگینه میلاد. سنگینی من حس میکنم مثل روزا عادی دیگه. خوش به حالت. از چه لحاظ قبطه سنگینه؟ میخورم بهت واقعا. ها؟ میگم قبطه میخورم نه بهت. میگم از چه لحاظ سنگینه؟ از بعد روانی. من اگه اینجا تریگر بده که نداد، کجا؟ داو جونز برای بای میخواستم اقدام کنم. بای داو جونز، واسه میگم بای جونز. دیوانه است. این مارکت دیوانه است آقای میلاد خان. روز ترسناکیه. انگار NFPDه و طلا در مقابل چشمانت. به نظرم کسی که روی طلا روز NFT طلا ترید میکنه یک تریدر خفنه. ترید من که نکردی توانش تو ندارم. الان؟ چی؟ ترید نکردی؟ ترید که چرا داداش؟ TP پشت TP. خب خوبه اینجوری باشه، خوبه. اومدی به آوردگاه یک تریدر میگی فقط TP نخورم. TP رگباری. نظرت روی داو جونز چیه میلاد؟ اینو بهم بگو. دوست دارم بشنوم. به عنوان این کسی که استراتژی داو جونز نوشته، کسی که تخصصش ریفاین داو جونزه، میخوام اینم نظرش در مورد امروز چیه داو جونز. نه اینجوری هم که نیستش، ولی من نزدک رو گفتم رنج نزولی. نزول کرد رنج هم هست دیگه. اینم رنج درجه‌ای. آره اینم هدیه من به شما. مرسی. من نکردم. هدیه بده دی. هدیه رو مرسی. وا نکرده پس فرستادای شما. نمیم چی واسه ما میفرستی؟ هدیه میفرستی یا نه؟ هنوز نزولی میبینی؟ مثل من یا نه؟ نه درجه‌ای دیگه. ATR داره کم میشه خیلی. ATR که هیچی، وضعیت دلتا هم خوب نیست. موافقی؟ میگم احساس میکنم روز کم پوزیشنیه، یعنی توی چی هم؟ تریگر نمیده. تریگر بازی پس. خب بزن بره. دنبال چی میگردی میلاد؟ این تریگران که استراتژی تو رو عقب میندازه. بزن بره دیگه. میگی مخاطب برداشت بدی میکنه، نه. داره شوخی میکنه وگرنه موقعیت رو حرفای من تریگر گوش نکنید. داره منو تحریک میکنه. بابا ولی بزن ببین. تریگر نه داو جونز الان بکنه نداده. کنده ها. از من گفتم بود، نگی نگفت. ببین یه دونه تجربه ثابت کرده توی این مسابقه جوجه رو آخر پاییز این که 100%. من که اولش گفتم آقا حریف سنگین آدمو به لرزه وامی داره. تایم چقدر؟ 1 ساعته؟ به نهایت 1 ساعته. آه، بعد نه. از نیم ساعت هر موقع توافق کنید تموم میشه. نزدک اصلا حالش خوب نیست. نزدک چرا؟ از چه نظر؟ یعنی چی؟ نبضش خیلی ضربان ضعیفه. قلب من تون میزنه. در مورد نزدک خوشحالی یا من انقدر استرس شدید دارم که واقعا نمیدونم دارم چیکار میکنم. امیدوارم فقط اشتباه نکنم. پلن 2 داری برای این پلن روزا 2 که اینجوری آره. میشه؟ دعا میکنم فقط. یه پولی اومد. اوضاع خیلی خرابه به خدا. من امکان داره شهودی ترید کنم. شوری بزنی، یه هفتی رو ورداری، چشا رو ببندی و 2 تا ترید حتمیه دیگه. به یک کلمه سنگینی گفتی. شهودی ترید کنم یعنی چی؟ خب یعنی یا مرگ یا مشک بر. چون همون توی- امکان داره مخاطب این شهودی یعنی چی؟ هایی که گفتی یعنی چه؟ من توی مصاحبه‌ام گفتم ترید هنره. وقتی زمان زیاد بذاری پای چارت 5 سال 6 سال به صورت اختصاصی روی 1-2 نماد کار کنی، به یه درکی به یه میرسی. درکی از رفتارش میرسی.
بدون اینکه تریگر بده، بدون اینکه چی همینجوری. همون چون میترسم مخاطب برداشت دیگه ای کنه، این در اصل اون ابزارها تو چشمت میبینه و یک چیزی رو دریافت میکنه یا تریگری، اون خودش یه چیزی داره، نه شانسی نه شانسی نه شانس که من میگم آخه ما نمیدونیم چه کسی داره فیلمو میبینه. دقیقاً آره. دوچار سوء تفاهم نشه. شهودی یعنی چی؟ بیکار شدم همینجوری یعنی بزنم؟ تاپ تقریبا 35 دقیقه دیگه فرصت داریم. بزن برادر، بزن، دست نکن، حیفه. یا علی بگو حماسه‌ای به پا کن دوباره. من یه اوردر گذاشتم روی نزدک و روی بای نزدک. به چه دلیل؟ حس میکنم این اوردری که ساخته یعنی این گارد نزولی که ساخته کاملا وقت تمام شدنشه. نزدک رو به بالا میبینی؟ آره گفتم خیلی حس نمیکنم امروز بخواد موو سنگینی داشته باشه. من حس میکنم وقتشه که یه خورده بره بالا که اون رنجر رو بسازه. من رو داو جونز احتمالاً یعنی با بیس به صورت شهودی ترید کنم. داو جونز چیکار میخوای بکنی؟ بگو بگو به من آقا. من به خدا ما با هم رفاقت داریم. تمرکزشو به هم نریزیم ولی بگو توضیح بده دیگه. ما با هم رفاقت داریم. ما رو این داو جونز کار کردیم با هم شبانه روز. زبون تو رو من میفهمم تو این مسابقه. خب آقا میلاد وقت تصمیم گیری بلند شیم یا نه؟ فعلا که خیلی زوده. بلند شیم یا نه؟ نیم ساعت شده ها. نه 4 دقیقه دیگه منظورم اینه در شرفش. حریف سنگین‌های سعید آدمو به لرزه وامی داره. حال امروز منه. استرس وحشتناک. حریف سنگین. ما به قول آقای شیخیان اونجا که همیشه در حال مسابقه ایم، حتی وقتی تو خونه تنهاییم، همیشه حریف سنگین داریم. چه ابهت میلاد. اصلا یه چیز دیگه است. که نزدیک ببینیم. خیلی واقعا. باید شانس آوردی ساکته. به خدا رو شکر. نه من میدونی آیه سعدی داستان چه، من خانم علیزاده یه سری درسای خوبی داد جلسه پیش، من یادداشت برداری کردم، الان دارم استفاده میکنم. گفتم که اینا رو الکی ندید. میلاد نظر رو داو جونز چیه؟ داو جونز هم رنج شده. خیلی من داو جونز رو مووش سنگین‌تر می‌دیدم. رنج کوچیک داره میزنه. خیلی رنج بده. قشنگ شادو میکشه بالا، شادو میکشه پایین. البته نمیدونم اوورنایتش اگه نگاه کرده باشی توی محدوده مهمیه ها. درست. اوورنایتش رو چک کنی. من از رو اوورنایتش سل میبینم، یعنی سلش رو در واقع داده الان نه ها. مثلا روی 45.094 سل میدیدم روی داو جونز، ولی خب من با اوورنایتش کار نمیکنم و الان جاییه که به نظرم از یه یا در بره پتانسیل در رفتنش رو داره، ولی با توجه به خبر فکر نمی کنم همچین اتفاقی بخواد بیفته. یعنی تو میگی همچنان رنج میمونه تا این 1 ساعت؟ من نظرم رو جفتشون رنج صادقانه بخوام بگم بدون هیچ گونه دروغی، ولی برام عجیبه نزدک و رنج تر میدیدم تا داو جونز، برعکس شد. این تخمین اشتباه به من آسیب زد. حقیقت ماجرا بخوام بگم، دروغ مگم، متاسفانه این برداشت منو اشتباه وادار کرد. خط ویوپ انگاری باعث شده که این گارد سعودی رو نذاره شروع کنه، هی میاد ریجکتش میکنه. کوتاه بگم خلاصه یه چیزی که خیلی مهمه، روی دیپازیتی که در حسابتون هست بدون کار اضافه میتونید سود روز شمار بگیرید. تشریف ببرید تو کابین معاملاتیتون، لینک های سایت در کپشن هست، توضیحاتشو ببینید و یقینا ازش استفاده کنید. من روی داو جونز قصد دارم شهودی ترید کنم. روی داو جونز مشکلی که نداری. گذشته. روی داو جونز سلامو داریم. روی داو جونز چی میبینیش داو جونز رو؟
داو جونز می‌بینی رنج توی ایریای چند واحدیه. کل موو امروز از پایین‌ترین نقطه تا بالاترین نقطه تقریباً 113 114 واحده. به نظرم شوخیه واسه داو جونز، قبول داری؟ آره خیلی کم بوده. خیلی کمه. خب من اوردرم کاشتم. کاشتی چی کاشتی؟ یه دونه بای. اگه روی بیرون داو جونز؟ فعال میکنه آره. اگه فعالش کرد دیگه فعاله دیگه. انشالله فعال میکنه. الان میدرسم یهو ATRش چه ریخته. ATR نداره اصلا. ATR 20. من شهودی زدم دیگه، تریگری ندیدم. اینکه ATR نزدک بالاتر از شهود البته معیار تشخیصش اینه که نمیشه توضیحش داد. چجوری؟ با علم به این ولی یه چیزی بگو. من از روی کندل ها، از روی فرم کندل ها فکر میکنم که رو به بالا هرکه، ولی خیلی کمی چون کلا رنجه. رنج چی اندازه رنج بد نیست. خدا کنه پوزیشن فعال کنه. رنجی که شادو میکشه از همه چی بدتره. بچه‌ها 30 دقیقه اولمون هم رد شده. اگه هر لحظه با هم توافق کنید مسابقه تموم میشه. کاملا شهودی فکر میکنم رالی بیس رالی بشه، یعنی بدون تریگر زدم، یعنی هیچ تریگری ندیدم، کاملا حسی بود. دوتا زدی؟ داداش من یه سر دارم میگم تیپی پشت تیپی، شما من دروغ میگم؟ نه آخه یه جوری برخورد میکنیم من دارم دروغ میگم به قصد شما. جسارت من آخرش نداشت. اکانت هیستوری نشون شما میدم ببین من تیپی پشت تیپی بوده یا نه. مخالفی یا موافق؟ موافقم. بچه میگی جالبه. چون از اول سشن با هم مخالف بودیم. آها. برای همین الان برام جالب شد. خب در عوض اونور خیلی جای دقیقیه بس. اینجا دقیقا نشونه گرفتم. کف سقف. خب دوست داری همون چیزی که دوست داری. داداش اینو من دوست دارم. من کجای حرفم گفت اینو دوست دارم؟ گفتم رنج نزولی میشه، من نگفتم اینو دوست دارم. دیگه درست پیش بینی کردی. خب پیش بینیم درست بود، نمیخوام من همینو. راستشو بگو چند تا دلت کردی؟ بابا به خدا دوتا، من نمیدونم دیگه از این چیزتر من بگم. اینم ببین دست از رو موز برداشته شده. بیا نه نگین داره میچرخونه، خالیو میبنده و میچرخونه. الان چیکار میکنیم؟ میخوایم توافق کنی؟ تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم، فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه، رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برنده شیم، کریپتوکارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه